پیش از شروع یک خاطره جالب باید با شما شریک بسازم. ما از این بچه امروز آمدیم، وقت آمدیم بسیار زیاد. گفتیم بیا که امی صبح وقت شارنه و تصویر بکشیم. آمدیم که یک رقم فضا چوب و چیری شده، اما تو کاملا ورزشی، یک جای آرام، یک منطقه آرام بگیم. یعنی در گذشته تو یک آرامی و چوب و چیری ما از این ندیده بودیم در اینجا. گفتیم چی کنیم؟ گفت بیا که بریم در داخل پارک شارنه و یک ورزش کنیم. من گفتم اگه ورزش بکنیم نابلد هستیم، دوست پایک ما یک رقم شقق میمونه، نشک از گزارش ها بریم. گفت بیا یک چند حرکت شکم بریم. حال حرکت شکم رفته سر ما، یک رقم استادم که میشیم همین قسمته که شکم ما را درد میگیره. خواهی نه دیگر من که میگم آقا بچه همیشه ورزش بکن که بازینه تو نشه، میگی نه. به هر حال بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و گزارش ویژه 6 صبح ما خوش آمدین. ما شارنو آمدیم. شارنو جایی است که اگر کسی از بیرون هم بیایه به وطن، اگر کسی که در وطن هم باشه، به خاطر از اینکه یک طرفش پارک است، یک طرفش کوچه قصابی است، از صبح وقت یگان کسی که تو دلش میشه که بیایه یگان جگر بخره ببره، یک کرایی جور کنه، نوش جان بکنه، یا یگان کیلو گوشت خوبش، یا به ختم یا به توی معمولا من این طرف در پالویش رستورانت هایی که در اینجا در شارنو است میگن صبح وقت بریم که دیگه جای بسته باشه، شارنو باز است. به هر حالش یعنی نسبت به دیگه جای کابل علاقمندی زیاد است که در اینجا مردم ما رفت آمد میکنن. اما امروز ما دیدیم که نهایت فرصتی بود، مثل که همیال این پیاده رو میبینیم که یگان نفر بعد از 5 دقیقه در دقیقه یک گذره میکنه. این ما، این شما و این هم شارنو در 6 صبح. البته ما ایزر منتظر شدیم، تصویر خوب داشتیم برای شما، بازم می داشته باشیم. بیاییم که امروز یک قدم بزنیم و شارنو ببینیم که کیا وقت در کار میان و چی رقم صبحشان آغاز میکنن. هستیم با شما، جای نرید. گرگر کده فقط از ما کوچه گشتی است. چقدر یک آدم شیرین چاکلیتی هم هستی ها؟ مرد کس است که بیاد افغانستان فامیل خود حمایت کنه در این شرایط خراب. والا موتر مصرف میکنه. نه دیگه کم مصرف نخواد بکنه. بیا پیسه چای صبح بکشید. وای اون آدمی که خیلی 50 روپیه هم خریده، باز جان ما میزنه که بیادر اینجا 2000 خریده. نه که من مریض هستم بخدا. نه بچه. هنوز هم این رسته را ببینین که هتل هم بسته است، اونجا فوتوکاپی هم هست، اونجا هم بسته است. یعنی هنوز هم نامدن صبح وقت. اینه چیز دیگه را که من میبینم اینجا قابلی ترکمنی میته با روغن کنجد، خلال زردک ماندگیز، مرچ است، مرچ تازه، لیمو است، بانجان رومی است، بادرنگ است. ها؟ دیده نه بالا بدر ما را نگیرن که کجا میبری یک دفعه پیدا نشه. ولی اینه مثلا این لیمو هم که میسته وقت همیال هوای دانه ما رخست. دیگه چیزایی جه سال نگیرین که نگوین که میبره که خود کدام گپ در پای ما نشم، دست ما نمک ندارم. مگر یک سوالو بشه، این کسایی که مثلا قابلی پخته میکنن نه یا خب باید وقت بیان، نه یکم تو جمع صاحبه باز میگه که ما مثلا 3 شو میخیزیم، ما 2 شو میخیزیم، ما مثلا باز اینا اینه درک ندارن. هیچ رقم قابلیست که باز بعد 12 بجه تیار میکنن. خواهد من شایدی به کدام چیز دیگه باشه، از خلال زردکش معلوم میشه که به قابلی هست. میگمش که کال کدام حساب کتاب نشه در پای ما. اینا در چند قدمی
همین پیاده رو یک اونمو کاکای موی سفید همو کسی که ما یکی دو دفعه فکر میکنم امروز گپ هم زده بودیم مصاحبه هم کرده بودیم ترموزک چای نان خشک ای که چی داره که دیگه چای صبح ما نمیجزم روز السلام علیکم کاکای گل صبح بخیر ساعتت خوب است جانک جور است بخیر هستی قربان سرت از دور دیدم چای من انداختی ما گفتم والا اینا یک همی آمده دمی صبح وقت هستم مولا توکل بخدا جانک جور است شکر زنده نامت یادم رفته اسدالله کاکا اسدالله چند بجه آمدی صبح الله قربان شما من خواستم دیگه حال شب هستی حالا والا بک صابون موج است نه باکس اونجا کمپلا داخل دوموش کمپلا داخل همون حال شب خوب به کمپلا هم خواب میبره گرمی خاطر زگه پشم میگم پشم میخوام خب پشنه یگان جالی یگان چیزکای نازک بی که باز گرمیت نکنه که کمپل نه مخ مریض هستم ازم کمپل خوبه برام خب چی مریضی داری حالا جا وزیر جان درد پای درد دمی مریض یا خب خب اسد یک تا بکس اینجا هم هست نه یک دبانش رنگ بود چیزا ها الا لگون تو چیزای خود قلب میکنه بود سامانای خود بشه سودای خود میمونه میگه بیره قلب کن میگم داخل باکس میمونم براش و اگه بوتاش رنگ نه پاس کمک با سودای خود که گیره با پاس گیره باز نگاهش میکنی با پاس کمک میگیره باز یک چیز میتبر خدا میره خب بخیر باشی چای صبح چند بجه میخوری 7:30 بجه 7 بجه همین وقتا میخوری خب در چای امروز در چای صبح چی است نان خشک که ترموز چای دیدم چیز با مسئله داره چپس هم هست اگه میخوری که قربان سرت مرا تو نم لقمه نان بده او نموگه کرد بیا که یک لقمه بخوریم بان یک دانه چپس هم همیجا نه بگی دیگه بیا چپس از کجا خریدی؟ اینجا دیگه کمک کردی ها حالا چپس هم دیسو وقت پخته کده بود یا شب مونده بود چه رقم؟ نه صبح وقت پخته میکنم میره کاروچی یا گرفت ها والا خیلی مزه میته اگر شب هم بوده باشه خب مثلا مزه داره خب یک چیز دیگه کاکا صد ما تو یک مصاحبه کردیم نه یادم هست خیلی رفیقا شماره تلفن رو تخواستن من بر از او دادم گفتن ما رفتیم همین اصل قصه را بگو که چیزی شد نشد حالا چیز تغییر در زندگی آمد نامد حالا باز این شب همینجا هستی همین قصه را بگو که من بفهمم که گپ چی شده چی نشده خدا مهربانم میگه که دوستای خدا پیدا میشه من خودم نبودم والا مریض بودم اون تو که پرسان کرده بود بعد وقت بودم بعد وقت نبودم حالا یک چیز خلاصه دادن ندادن چقدر دادن امیر خب من بگو که من بفهمم چون من خیلی کسا رو روان کردم که ما دیدیمش حتی خانه رو هم گفت برش جور میکنیم ما دیگه مانع خرج برش میتیم همین چیزا شده نشده تابال خانه گفت باید توکل به خدا دیگه گفت حال تابال نشده نه گفت مطمئن هستی گفت چیزاشو بر جور میکنه خدا میره خب گفته که جور میکنه نه دیگه تابال نشده نه پیسه نقد هم کس بر داد کمک کردم نه در حدود چقدر کمک شده باشه کرده دیگه خاط میشه دیگه پیسه دیگه نه مثال تو تخمینی بگوی 200 یورو آمد 600 دلار آمد دیگه نیم 3000 4000 افغانی آمد خب همه خب برو شکر که مقام آمد نه خیلی تشکر از کسایی که کوکاسد کمک کردن کوکاسد گفتی نه کوکاسد هم شهر نو می باشه شب هم همینجا می باشه اونجا یک خواب میکنه کمپلایش هم دونو بکس هست خیلی بینین کمک کردین بازم کمکش بکنین که دیگه باز اینجا نباشه یک سر و بر زندگی جور شوه که دیگه شو در خانه باشی دیگه یا توکل به خدا صحیح هستم قربان سرت یا بیش چای با عزت باشی بیشی دیگه در کاره که روز خوب انشالله که یک چیز میز کار بار کنیم روز یا توکل به خدا دیگه به شک هرچی باشه خیر خدا کمت نکنه تو دیگه هیچ حاجت از این نیست که بیادر از خانه حرکت کنی بیای خوجه نه نیستی همیشه هستی هر وقت دلت شد میخیزی اوار میکنی ها برس رنگه نمیجا هستم دیگه توکل به قربان سرت خوش شدم بگی چای که تام بگی بخیر باشی با امان خدا یه لو دورم دیگه فریمون بر تو میگن چای بخیر باشی کوکاسد خداحافظ خداحافظ بخیر باشی اینی هم اولین گپای ما با کوکاسد
جور است؟ خیراتی؟ بخیر هستی؟ شکر کلگی جور است؟ شکر سلامت اونجا باشی. کلگی میبینید اولادات کلگی خوب است؟ شکر بخیر فضل هستی؟ خدا بخیر باشی. قربان سرت بسیار برنامه تو تعقیب میکنم میبینم تو. قربانک چه بخیر باشی کجا روان هستی؟ بریم. اما تو گفتی همون نفر گرگر کده گرگر کده فقط ما از ما کوچه گشتی است. کوچه گشتیست؟ آه. حالا خود از سرک هستی؟ از سرک پس بریم در کوچه خب بریم او فروختن دیگه. ما دلم بود بگویم چی بار کردی؟ او مدنی. او مدنی؟ او مدنی. خب عالی در شهر نو چطور او مدنی میری سودا میکنی؟ لیجا خب کل مردم های پیسدار و بیادر او مدنی در اصلاً. سوپرمارکت هاست میرن از اونجا میخرن چطور که بازی او خب بیادر یا ارزان است نسبت به بوتلا. آه بوتل این فرق زیاد نداره این هنوز از دو کده بهتر است. خب یا او کمه که چی داره مزهش تغییر داره چای دم کنی سرخ میگرده از اون باز از این نمیشه به این خاطر یکی خوب باز همی بلند منزلا کس بلند منزلا زیاد خرابی کرده او زده برده پایین او زایاتشون جذبی زدن اینا زیاد خرابی کرده برای مردم او مردم خراب شده نسبت به سابق ما که خورد بودم در شهر نو که می آمدم اوش بهترین نو بود خب از اصل از این شهر نو هستی؟ ما اصل بچه کابل هستم از سراجی خانه ما بدوباش ما در قلاچه ما آدم های پخته کابلی از اون در سال 63 64 ما در شهر نو شاگرد فلزکار بودم خودم استاد فلزکار آل فیدن او فروش 45 سال این خب دی خوی زندگی است تغییر از میه میره این که مثلا آدم یک کار خوبش میکنه باز از باز یک کمک ضعیفتر دی خوب گپی نداره خودتون زندگی رو تجربه کردید بعد گپ دی است اصلا حال کار گم است اگر نیم باید از استاد باشم باید از زیردستم اصلا رقم شاگرد باشم باید شاگرد تربیت کنم نه که دیره خب والا بشکر خیلی ببینی بسیار خوش شدم از دیدنت من تو یک گپ هست آه. به من جالب است که مثلا حال اینی یا مدنی که مثلا تو در تانکر میری در شهر نو میاری سودا میشه میشه نسبت به او مدنی دیگه که در بوتلاست اش میکنن کوشش میکنه ارزانتر هم است مثلا او 50 روپیه است این 20 روپیه به خاطر یک کیپ کردن سرش او 50 روپیه است این 20 روپیه یعنی به این معنا که یک ذره غریب شدیم کل ما دیگه بینمتر یک گپ با شهر نو اینجا اونجا نداره نه کل جای یک چیز است اگه در شهر نو ما سودا کنیم 20 روپیه اگه در کوچه های عام هم سودا کنیم قلم سودا کنیم در چهار قلم سودا کنیم 20 روپیه یا دیگه جای کابل و دیگه سطح هوا هم شیشته تا این وقتا ذره بیاویام شده سطح اینمی چای خود ما خشک شد حالا 1.5 متر زده در 90 متر بود خشک شد 1.5 متر زد حالا در 1.5 متر ما پس تصفیه میکنیم میاریم به مردم خیر باشه خوب است همین خوش میکنن که کاروبار تام شوه صبح خوش روزی رسان خداوند است بیشک هیچ بنده خدا به روزی نمیمونه با عزت و صبح که میشه روزی هر کس حواله است بیشک اگه کم است یا زیاد میرسانه بیشک است برو قربانک شب روز خوش با عزت باش. یگانه چون میبینم عکس خودت عکس بچه دختره کلت هم از این میکنم عکس های اولادکا هست با عزت از خودت هم از اوم است میبینم تو با عزت باشی برو قربانک برو در کار رفت با مان خدا سودا؟ نه سودای چی؟ سودای دوای اینونی دوای یونانی؟ ولی نما تو داده تا خلطه گرفتی میگردی یک جای بیشی که بگه با شیشتر نمیخرن باید بگردی که کس ببینه کس ببینه نامت چیست؟ نام محبوب الله چی؟ محبوب الله محبوب الله ها؟ چقدر یک آدم شیرین چاکلیتی هم هستی ها؟ محبوب جان از کجاستی محبوب؟ ای تخار از اونمون تخاره که یک دفعه رفته بودیم که یک جای سرسبزه یک هوا خوب یک دریای بازمی
گوسفندکار دیگه که باز هم چوپان میاره پیش میره و باز از اون تخار که باز طرف بدخشان هم این مالا رو میبرن عیلاق میبرن. ایلاق نشینا و کسایی که باز میرن طرف ایلاق چند ماه باز میمانن نه 3 ماه 4 ماه میمونن. یکیش پرسان کردم گفت ما 12 شب و 12 روز راه کرده بودیم راه کردیم گفت در بدخشان باز دیدمش گفتم چه رقم گفت پای پیاده پای پیاده ها خیلی پای مورد. پیاده السلام علیکم صبح بخیر صحت شما خوب است بخیر است خیرت است ان شاء الله سلامت هستین بخیر هستین خوب هستی؟ تشکر چه زبر خدمت سلامت باشین قربانتون خواهش میکنم یعنی برای من جالب بود محبوب که 12 شب و 12 روز راه کرده بود که اونمو گوسفندا و پای از اونمو رفته بود دیگه اما پایش دیدم که چی وضعیت چی رقم پایش اوله کرده السلام علیکم صبح بخیر صبح شما بخیر خیر هستین ان شاء الله خوب هستی؟ سلامت هستین خیرتی؟ بخیر هستین تری دیدم خوشحال شدم قربانت چه خدمت؟ آمدید دکان آواز کنین چرا نه ما اوتم میرم با خاطر کار چکری نه کار کار چند بجه باید بریم ما حالا ما رئیس زنگ ده با گفتم بیا با خاطر کار غیر حاضر نشی آه کار شخصی است آه برو خیلی که غیر حاضر چه نشی خدمت باشه برو قربان سر شد خدا یار. بخیر باز پایشو ندیدم یعنی تو از منطقه کسایی هستی که بسیار زحمتکش هستن از ولایت هستی که مردم بسیار زیاد زحمتکش هستن از نیست هست تو کدام وقت چوپانی نکردی چیکونی کردیم بسیار سخت است سه شوا میچرن روزا میچرن ها میچلانه شب و روزه شوا دا کو میچرن ای دا کو آه میچرانی حالا باز امین نه هوا قطع خزیا چطور میشه اون خدمت او دیگه سبی میگیری دمی کمر بسته میکنی تا شام اوش میکنی چی ده؟ تا شام اوش میکنی دمی کمر بسته کنی چی بسته کرده این نون و دمی تیاق داده سن میاری دیگه آلو قاق نمیشه خراب نمیشه تو خب میگی چی که کنی کمرت ما- بسته کو مجبور دیگه خیلی دیگه کسا کنه و تو بگر رو میری خانه وارا نیست که روغن باشه و دک کنی و چیزا نمیشه دیگه نه و دیگه نمیشه قربانت حالا اوجا کار نبود خیلی که اگه اینجا آمدی حالی دوا رو داخل دوای یونانی رو داخل تا میگردن این مردم اونجا کار هست کار غریبیش خلاص شد دیگه کو هیچ نمونده در و کشاورزی بود خلاص کردیم بود و پیش غریبی اینجا بیا خیر باشه قربان سرت حالا که به غریبی آمدی این دوای یونانی رو باز از پیش مردم میخره نمیخره اصلا نمی کسی که لازم داشته باشه مجبور باشه پای درد باشه معده درد باشه میخره نبودگیش دیگه هیچ جور بود نمیخره نمیخره ما خو علی حالی ما زودتر کدام درده با تو بگویم شاید اگه بگویم کل می خلطارم نمیبرم اونو بچه باز یک ذره سر حال است خیلی بردن قربانت خب حالا ما چی خدمت تکنیم در کابل میمان زنده و هستی سلامت باشه بگو دیگه سر خیلی جانی جور به خدا جانی جور ببخش وقت من نگید ما باید برم مارکت برو کالو اول میگفتی نه من گفتم که یک رقم استاد هستی خندروی گپای ما را گوش میکنی که باز یه دقیقه کدت با برو زودتر برو یادر خوب زی بخیر زین خانه خیرتی انشاءالله چی پاس خانه خیرتی بخیر زین السلام علیکم مندرم باش صبح شما بخیر خوب است ان صبح شما بخیر خیرتی خوب است ان شاء الله کجا روان هستی من ولا نواز وظیفه برآمدیم بیادر مردم وظیفه میره شما نه از وظیفه برآمدید والا نوکری بودیم اگه فعلا استاد شدیم من میگم خو پر است چه داره خوب است این کار از طرف شو خوبه از طرف صبح ولا نظر به کار است دیگه از ما خوب است باز یک شب خواب میشه کار خب یگان جایی که آدم مسئولیت داشته باشه یا چوکیداری باشه یا مثلا کار باشه که در دفتر باشه کار داری باشه از طرف شو آدم بکنه خلاصه هر کار میتونه از طرف شو مثلا آدم در کار وظیفه باشه اصل اما باز یک تعداد دیگه میگه والا از ما سخت است از ما باز یک تعداد دیگه میگه آسان است که مثلا یک شمک خوا میگیریم اگر نیست و بخیر دیگه که یک ده 20 نفر جنگ داوا ولا خوب که باشه حفیظ جان شو خوبی نداره آدم به خواب میشه که یک شب خواب بزنید یک خواب است که خواب بیدار مسئولیت باشه آدم سگی خواب شده نمیتونه خودش تو میگه کجا وضعیت داوت آورده همین پروردگار میشوه دیگه خودت خواب پیدا کرده خودش لازم دیده که باید استراحت کنیم اما ما شما را کجای روزگارا میمانیم والا که نکنیم چی کنیم نمیشه والا آدم مجبور میشه دیگه وظیفه نباشه مجبور دیگه آدم نمیشه کار کنه
دیگه ما مجبور دیگه به خاطر ملت دیگه بیدار باشیم. خدمت است 100%. صبح خوش آغاز کردی؟ الحمدلله شما خوب است ان شاء الله سر از وان برین اگان جای خودت یک چشمک خاو بگیرین بخیر باشید خوش وظیفه همچنان تشکر خدا خیر باشه. در پیشستی تو ما غیر پیشتو میگردم که ببینم یک چند دقیقه گپ بزنیم می چهار یار گرد پیشتی سرگردان میگردیم یا بدر من هر روز ما در شهر و بازار هستم پیش این وطندارا و مردم خود شکر که هستیم. بگو چی کنیم؟ والا بسیار زیاد از یک لحاظ بسیار زیاد خوش هستم که به خاطر که مثل شما جوانا همی حداقل در این شرایط خراب در این شرایط دشوار همی جوانای ما شما یک انگیزه میده به خاطر که در این وطن ما شما همیشه غم است، همیشه مشکلات است، همیشه پریشانی است، همیشه افسردگی است، خصوصا حال مهاجرین یعنی آمده میره از پاکستان، از ایران، کشورهای اروپایی، یعنی هیچ امید این وطن نیست. حداقل ما کوشش کنیم که یک لبخند یک خنده بر افغانای ما شما بدیم، خصوصا این جوانای ما شما تو باور کو که هیچ وقت هیچ امید نیست به جوانای ما شما همیال که هر مسئله که هر جوانی که فارغ میشه از مکتب پانتون هیچ امید نیست به خاطر که شرایط کاری بسیار کم است، واسطه و شناخت نداشته باشید در کار بار کسا نمیگیرند و بخی شرایط بسیار خراب است و یکی از دانشمندای آمریکایی میگه در افغانستان زمینه کار پیدا کردن یا یک لقمه نان پیدا کردن به مثابه خط جنگ مقدم اول جنگ است. یعنی هر کس که در افغانستان یک لقمه نان پیدا کرد او فکر کنه شیر است یا پلنگ است، قدرتمند است. مرد کس است که ما جوانا میخوایم هر کس اروپا و خارج میرن زندگی میکنن، هم دست بجانانه. مرد کس است که بیاد افغانستان فامیل خود حمایت کنه در این شرایط خراب، فامیل خود کمک کنه. این عمر کس 1000 سال عمر ما نداریم. بهترین کس است که در این شرایط خراب با فامیل خود کمک کنه، یک لقمه نان روزی حلال پیدا کنه و کوشش کنه که کسی که توانمندی داره امرای غریبات دستش بگیره و مشکلات اقتصادی مردم حل کنه. خدا کم نکنه قربان احساست، قربان درکت که در فکرت هم تو گپکای خوب بود با ما بیننده شریک ساختی. تشکر، سلامت باشین. سخت از اینجا نان پیدا کردن بسیار سخت شده و وقت میبینم مردم ما را جگرخون میشم. بله اما هرچی از جانب الله هست. بله اما باز یک چیزی طرف برای کسایی که در قدرت هستن، کسایی که بزرگا هستن، مسائل حکومت مثلا در دستشان از رهبری میکنن، اونا باید توجه بکنن. توجه را بگیرن. چی خواندی درس؟ ما لیسانس هستم، رشته انجینری خواندم، انجینری سوال خواندم. قلم به دست استی که قدر گپای خوب گفتی. درسا خلاص شده؟ درسا بخیر خلاص. افیجان خان ما شکرگزاری خداوند میکنم که تا امروز با کمک امی دوستا و با دعای پدر و مادرم در این شرایط خرابم شکر الحمدلله وظیفه‌ام است، در کاربارم هستم و خدمت پدر مادر کوشش میکنم تا آخرین لحظه را بکنم. و هدف ما چی است؟ ما امی دعای پدر مادر که در این شرایط خراب ما پیش میریم. مگه مردم به لقمه نان بسیار محتاج هستند و با دعای از و برکت از هم درس خلاص کردیم و هم صاحب یک لقمه روزی هستیم با کمک از و کوشش دعای مزمی است که کوشش کنه هر جوان اول دعای پدر مادر خود بگیرن و کوشش کنه که موفق شن، به خاطر که اگر موفقیت میخواین با دعای پدر مادر از دعای دوستا است. اگه اجازه باشه شقه تاکسی یادگیرم میخوایم میگیرم اینجا بگیرم بگیرین عکس بگیرین باز میریم بخیر. درست است. باش که یک یادگاری باید ما میخواستم که تو یک بغل کشی کنیم میگه نه. تشکر افیجان خان، زنده باشین. خدا خیر و برکت جوانا خدا کنه همیشه زیاد شوه. از شما زیاد خوش هستم، همیشه برنامه تعقیب میکنم در یوتیوب یا و شکرگزاری میکنیم که شکر ایرم جوانا داریم با شما که حمایت مردم ما شما را میکنند، خصوصا امی یک امید میتن به مردم ما شما، یک انگیزه بر مردم ما شما میتن. بازم تشکر افیجان خان، زنده باشین، موفق باشین. خیر باشید. صد دارین، شما خوب هستین؟ صد خوب است. طرفایت خیرتیز ان شاء الله. رقم خطا رئیس خیر حاضر نشده باشید. والا خیر حاضر کم مونده. برو که کار خدمت باشه. قربان. السلام علیکم. سلام شما. بخیر است. خیر ان شاء الله. سلامت هستید. جان جمله ورزشکار هستم. من نام خدا امی چهره را که دیدم ورزشی است. اینیش استاد چه که ما مدام ما کم میگیریم که یک ذره کم شیما و بیشیما شده میگه. خدا نکنه. خوب هستین؟ فضل خدا. چاله آدمای ورزشکار او میگه اینجا برو نه خوب بچه خو سر ما غیر فیلم پوری میکنه ما که پزیدا جنیال است. این آدمای ورزشکار یک تک نور میباره از سر رویش نه این حالی رسک نه خدا نکنه. میگم ورزش کو نمیکنه. بله. خوب هستین؟ صبح بخیر آغاز کردین؟ فضل خدا. نامتون سر. ما آجی ذکری هستم، یک تن از ورزشکارهای افغانستان هستم. خیلی سابقه ورزشی دارم و در پارک شارنو سوداکی وقت تمرین میتم. چند سال از ورزش میکنید؟ من شاید که بیشتر از 30 سال شود ورزش کنم. نام خدا. چند سال هستی؟ 58 هستم. 58. میگم نام خدا هم استاد میشیم.
وشیما و و وقت فضل خدا. اینی کلش از برکت ورزش از است. برکت ورزش است. بله. سابقا ورزش مردمای ما چی بود که مثلا سر حال بودن؟ همون کار دیخانی بود، کار دیگه فعالیت فیزیکی بود. و امیری سر معظم تعداد مردمای ما شما که بودن زیادتر کار فیزیکی میکردن. کار فیزیکی میکردن، مثلا کار دیقانی میکردن یا مثلا باغداری میکردن دیگه میکردن و مردم قدر اصلاح طلب نبودن. به مو خاطر مردم صحتمند بودن. ماشاءالله جوانان زیادتر ورزش میکنن. بسیار کمی باز مدرن تر شد، رشته‌های ورزشی باز در وطن ما زیادتر مثلا مردم کار کردن. او وقتا بسیار کم پالوانی بود نه؟ پالوانی بود. بله. یگان ورزش رشته‌های دیگه بود بس. بله. باز بعدها که یک ذره یک آمدیم پیشرفت کردیم خیر اگر زیاد پیشرفت نکردیم کم هم پیشرفت نگیم. بله بله. اما خوبتر شد بهتر شد. حال خوب است یعنی گفتم نظر به سابق که مثلا به سن سال خودت بودم کار دیقانی را کار میکرد. دیقانی میکن، کارهای فیزیکی میکن. مال تقریبا کارهای فیزیکی کم شد. اکثرا مردم از وسایل نقلیه زیاد استفاده میکنن، از موتر استفاده میکنن، از موتورسیکل حتی از چیزا استفاده میکنن. به مو خاطر نان میخورن زیاد اهمیت ندارن. دیگه هضم نانشان نمیشه. گپ دمی است. گپ دمی است. هر قدر فعالیت داشته فیزیکی اونم قدر خوب است که خوراک هم خوبش میباشه. عمر طولانی میشه. عمر طولانی میشه. طولانی میشه. و دیگه هر چیزی را که آوردن می کاسه و مشقاب که یک دفعه پایبند کرد چشتی حرکات که سر کرد باز میفهمی که والا اینا این کلش از برکت ورزش. از برکت ورزش. یعنی آدم زیاد باز میخوره. میخوره. ماشین فعال میشه. یکی ماشین فعال میشه و میتونه درسی زندگی خود همیشه کامیاب میباشه چون کار فکر درست خوب، میکنه. فکرش آرام میباشه و تنش سالم میباشه. همون که میگن عقل سلیم در بدن سالم است. بخیر باشین. امروز ورزش کردین دیگه؟ بله بله آمدیم. دمی کوچه قصابی نری یک دفعه دمی لبنیات ها. از لبنیات آمدیم از امی چرای ترابستان همیشه. ها. شما را میتونم میمان کنم. خوب یک شیر وطنی بسیار مزه‌دار بسیار خوب داره. برو خیر دیگه. شیرام نگرفتی میگیری. می شیر خوردیم. خب نوش جان. حال بیر طرف خانه. طرف خانه. کار خدمت است. قربانت. بریم بخیر. جان سپاس. بسیار تشکر. خوش اومد جان. همچنان. مصاحبه دوم سوم ما شما بودیم. قربان محبت تاسه. قربانت. سلامت باشین. مننه خیر ست تاس خیر سهار بخیر. خیر اغلی جوړ په خیر. څه خبرونه د کاروبار خدان؟ الحمدلله. بیخي. الحمدلله سل په سل. سل فیصد. ان شاء الله مننه خیر الحمدلله. سه. وخسار. باش دیگه که اینال باز کدام چیز اشتباه نگویم. نه پرانه در الله. دام کم گپ بزنی باز گپ جور است. در است. قربان مترک از خودت است. الحمدلله. شکر. اینمی سرکار متر کدام میری دیگه. والا بس میرم دیگه متا. امی شکر که کاروبارت خوبه. الحمدلله هزار بار. تا بار دسلاف صبح گرفتی بخیر. الحمدلله. چند گرفتی؟ در زن قیمت ایجا در بست آوردیم بس خدا. چندش گرفتی؟ 300. او زیاد گرفتی. نه خود خیلی در ارزان قیمت چی از شهر جون پیش آوردیم. 200 روپیه می آوردی 100 روپیه تا چاره‌ای مکریان 100 روپیه تا شارانه 200 صحیح بود 100 از یاد گرفتی. والا موتر مصرف میکنه. نه دیگه کم مصرف نخواد بکنه. بیا پیسه چای صبح بکشید. شوخی میکنم. خدا پیسه را بر تو خوب کنه. امی کم کس را که آوردی او رضایت داشته او مهم است. من شوخی کردم. زنده باشی. بخیر باشی. گزارشای ما را وقت میبینی؟ چرا بلوشه. هر وقت والا میبینم. امو تشناختیم که استاد شدیم. با عزت باشی. زنده برو بخیر. کجا میری برسانیم تو. خدا موتر داریم بخیر. خدا حافظ. چطور میگه؟ مقبول میگه؟ مقبول میگه یا نمیگه؟ خب حالا یک گپ است در این کراچی پکول است، کلاه قنداری است، دستمال است، رنگ و رنگ. من اینمی کلاه را پوشیدم. حالا از امی کلاه کلاهگی میپوشه. همونطور است؟ امی قیمت از این چند است؟ امی چه رقم جور میشه؟ ارزان است. یگان تا باز یک رقمک خود میگیره که والا بسیار قیمت است و اینی رقم است و اون رقم است. اگر یک ذره یک مناسب تر بود باز که یگان میره پیران تومان ما میخواد یگان استایل زده. اگر نه ما مستر از این میره نفهمیم. غلط خود نکردیم خودت هستی. یا تو پرت خدا
سلام جان جان نام مرا خو یاد داری آه چرا لیلا نام تو یادم رفته من عبدالمقیم مقید مقیم مقیم جان گل چطور هستی بیادر؟ فضل خدا سلام مگم والا نسبت به دفعه دیگه که دیده بودیم یک ذره چی شده؟ کمک یا وزن گرفتیم وزن گرفتی؟ حال تو خطا شدی که من میگم خیلی یعنی گفتگی میگم مرا لاغر شدی مگم نسبت به دفعه قبل نام خدا یک ذره کمک کردی خب انشالله تا دیگه دفعه که میایم میخی هم تو کتا شود سلام قربان سرت کلا را پوشیده من چه متوجه شدی نشدی دیدی کلا را این کلا را پوشیدم بچه میگه زیاد مقبول میگه اما اینمی کلاه قنداری را نفهمیدم کدام رقمش خوب است چند است هیچ میستور صاحب می اینمی رو تو اینمی را قصه که من اینمی را میخوایم بکنم در قدم اول خدا خودت مقبول هستی دیگه هر چیزی که بکوشی مقبول میشی جامزه بستم از این سازی ور کاجو کور نیستم هر چیز خدا او هم مقبول است استایل نه باشه سایک مویازی رسه بچه خوش استایل است خوبش است دیگه پاکول است کلا هر رقم از دیزاین دار ساده مردم استفاده میکنن از همین چند روپه تا چند روپه شروع است از همین کلا از این پیجا افغانی دیگه شروع است تا 1600 1500 خب از چند افغانی شروع اینجا از 50 روپه وای اون آدمی که خیلی 50 روپه که خریده باز جان ما میزنه که در 2000 خریده ها چون میفهمم کم ریت آخرش تا اونم قدر است 1600 ریت گفتم صحیح گفتم صحیح تا عمقه خب اینی چند است این خود دزدوزی است چند رقم دزدوزی است حالا بس کدام بگم این ارزانش است این 6.5 است این 6.5 باز 400 و 5.5 4.5 سودا از 1500 و 1600 داری والا سودا کردیم نمونده نه ما طالع نکردیم این 6.5 شام خوب است دیگه یعنی باز رنگش نمیره شیشام است دزدوزی است و کیفیتش خوبش است کیفیتش خوشی هم میشه که بوشیش هم خراب نمیشه خراب نمیشه رنگ خود از است نمیته دیگه تو کلش دزدوزی میباشه ماشینی هم داره ماشینی هم است شیرشی هم سه رنگ است از 50 روپه شروع تا و 1500 1600 اما خوبترین و بهترینش از 1500 1600 قیمت داره دام داره مثلا تا چند 4500 5000 4500 5000 اینجا قدر چی بلند قیمتی نمیاریم که به خاطر میمونه یعنی استن است او بدر این 4500 یک دانه کلاه چند بوش یارد میشه 3 بوش یارد میشه او قربان دی بی پیسگی یعنی 4500 هم کسی میخره میگیره کم کم او را والد $100 رفتیم با مان خدا او از طرف ما برد نه قربان سرچم او گپاره بان هیچ امی اگه توفه بود ما باز برنگ از این پیرانتمان جور کردم باز میرم میبرم صحیح باش که اول ما پیرانتمانش جور کنم میخوام به سیستم از این باید جور شود یا نه یا فرق میکنه نه دیگه باز دو رنگ باشه خوب است یک رنگ باز قریب یک رقم اطرافی بشه قربان سرت بخیر باشی دوالش خوب مقبول امی توفه است بیخی جدی دل ما برای جورش کن بیاکای تا خراب نکنم قربان سرت رفتیم با ما سلامت قربان دستمال یارا گپ زدیم با ما خدا بیا که ببینیمت والا مرا فکر من نمی برده کجاست تاله طرف ما نمی خدا میایم والا یک دفعه آمدم باش که اولی قصه را کنیم سایکو روزی خود میخوره یا برازی نه اول از بره 3 سال میشه تو سر کراچی نه شکر همونجا باش که حالا ما آمدم ما تو گپ زیاد داریم سعی که برش گال انداخت خوب هستی؟ قرار نیست جانا که جور است؟ خیرتی هست خدا شایده بخیر دیگه چی بگم هر دفعه در یکم برنامه میدیدیم میگم چطور کی طرف ما نمیه حالا دیدم تازه اونجا پایین شدم از سر داخل به احترام قربان سر شد زیاد دیده بودیم در رسانه دیگه فعلا از نزدیک باش که چه قربان والا چیز خدمت نیست بخیر باشید
خیرت نیست شاره نب چی گپ است این دستا و وقت خبرتون نگرفت سلامت باشی، لطف شماست مهربانی. میای یگان تا نیم تا خوب است، شکر است، کاروبار خوب بازار است، کار؟ احسان پروردگار خوب است. یگان تو مرا به تشویش میسازه که والا نیست این تو راست تو راست با ما با خطا احسان میشه. خدا خوب است، کار خوب است. الحمدلله در روزهای پیش کده بسیار خوب است. بسیار. آه. نبودم گله کردی ما تقریبا 5 بار رات رفتم خاطر مهاجرین مخشر متوجه شده باشی من متوجه بودم، چندین بار دیدم شما رو ولی از نزدیک دیگه حال دیدم و احترام دادم. قربان قدمایت که تا اینجا پیش ما آمدی ما دوستتان داریم. میایم یگان چکر خو یک ذره یک مریض شدیم باز از سفرها که آمدیم اونجا گرد و خاک این چیزا بود خبر مهاجرین ما را گرفتیم ان شاء الله که بخیر هیچ کسی دیگه مهاجر نشه که ما هم دیگه به این گپ طرف نریم. زنده باشی بخیر باشی. دمیج سه وقت یک وقت بله چیز خدمت هست بین داخل به یک چیز بخورین سرفراز باشی با خدای نه یک چای نخورده چای اگه آمدم میایم جای خود حتما بین قربان شما خوش تشکر هر کس که از اشاره نو بره بالوان نمیره بالوانه که چقدر یک آدم گل است بیشتر این اونو کفترک بیادر چی میداد گال میدادی چی؟ ارزن او خیمه غلط کرده بیشتر گال گفتم ارزن بود؟ ارزن بود ارزن 3 سال میشه مورد حالا توی را خلاص بود ما تو یک بغل کشی کنیم ما تو خیلی دیر شده ندیدیم سلام بادار صبح بخیر سب خوبه بخیر قراره سازمان آمدی بخیر در کار بخیر ما خلاص کردیم شفت ما خلاصه خب شبکار بیدیم ما میگم که اگه رقمتم دانا که دمت گل لالا وارم بس لالا بسیار خندیده بخیر باشی باش دیدیم گفتم جای یک سلام خوبتم قربان قدمات بخیر شفت شوا دیگه گفتی اگر تو خلاص کردی یا روز خلاصی یک روز دیگه خلاصی ما میگه یک اتاق داریم اتاق خبر چی صحیح میته ها چی صحیح والا خدا را شکر است از اینکه آدم دستش پیشکش دراز باشه خوب است که فهمیدی قربان که چه برو مقصد که شفت شوا یا روز کال پیسه تیل نمک برای بخیر باشی لالا بسیار بخیر باشی چند سال شد ما تو ندیدیم نه بیاد که من مریض هستم بخدا نه بچه گمش کو بگذار همین دست ما یک رقم هست جور خاصی سیاد خوبه جان تو رفته والا نه ماجیرولا جیرولا چی اگه اون شکر میدم مگر گپی هست که اونجا بودی باز اونجا رفتی باز اینجا آمدی والا اینجا آمدیم نایا که بودم بیشتر برداشت با میجام هی بینه که اینجا مانا میمونم همین روز چند گلاس شکر سودا میکنی اون شکر والا شما رو نکردم یک 20 سیر 30 سیر وای 20 سیر نمیشه میگه ما میایم که کار کنم کارا خرابه میشه چرا نمیشه پولی ما خراب که پیش تو پیسه رو جمع کنی تو 5000 میگیری 1000 میگیری از ما کامل عایدات زیاد است نه مذاق نکن راست میگی بچه روز 500 کار میکنی همیشه ها میگه این 400 کار میکنم صحیح چرا نمیشه چرا قبول است امضا کنیم روز 500 این سر رقم بخشی میتید 500 بده نه جگه سرای با سرش نشکر بیارم بگه وی کامرا گم میگه باز که در پشت بیادر نشکر یک بوجی گرفته میای این مقصد میاری یا نه میگه رقم کار بود صحیح پروانه داره قبول است چه خوشی مزیدان تدروز است و وقت خبر تگرفتید کار امر خدمت بخیر باید نشکر زنجبیل دار برات بکشم مامدار لیمو دار فقط یک اینق زیاد نه صحیح است اینق با مزه بخوریم بس زنجبیل صحیح زمین همون درفه و 25 دیگه از درفه تا 50 روپه از درفه تا 50 روپه حال بود 50 روپه چی داره 50 روپه نانا لیمو زنجبیل سبزی کسی که میگه لیمو نانا چه برای زنجبیل زیاد میندازه چند بجه میگی با صبح کی وقت؟ بگی شرش بده نمیشه شدیم بگه صحیح دیگه اونا یک جای می برو پرت میره که بخورین توکل باشه دنا خوب سمزی برای جو کنم با زنجبیل که از زمین الله غر ما نکنه او آدم بیاد چیزی نمونده مرا میگن در جان نه در چیز جو کنه میسه که ایسه ده گفت همین خوبه یک بار مطلب است قربان سرت خانه تا بخیر نه اون نمیخوره پریزه خب قربان سرت صحت خوب است چیزی به گفتن اگه از خدمت هستیم با عزت باشید
تشکر میکنم از شما که بیننده گزارش ما بودین. 6 صبح از 6 صبح تا به حال یا که صبح و وقت شارنه تا جای بر شما با تصویر کشیدیم. یعنی کاسی را بزرگواریتان ببخشید. وای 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 نشکر کردم این نفرهای ضعیف بسیار محمد جانم مرسی بله تا فردا و یک بخش دیگه از کابل خداوند یار